واسه درست کردن یه سالاد فتوش لبنانی خوشمزه اول چند تا دونه برگ کاهو رو خورد میکنی، جوری که تیکه هاش نه خیلی ریز باشن نه خیلی درشت. به جز کاهو یه فلفل دلمه کوچیک هم لازم داریم که باید ریز خوردش کنیم. دو تا خیارم میخوایم که اونا رو هم به همین اندازه‌ای که تو تصویر میبینین با پوستش خورد میکنیم. سه چهار تا دونه تربچه هم لازم داریم که اونا هم باید خورد بشن. واسه این سالاد خوشمزمون 2 تا دونه پیازچه رو هم ریز خورد میکنیم. بعدش یه گوجه فرنگی درشت رو هم مکعبی خورد میکنیم و به مواد دیگه سالادمون اضافه میکنیم. تقریبا 30 گرم جعفری و هم ساتوری خورد میکنیم و بعدش میریم سراغ سس سالادمون. واسه سس سالاد فتوش 2 قاشق غذاخوری آب لیمو رو با 3 قاشق غذاخوری روغن زیتون میریزیم توی کاسه. یه حب سیر رنده شده بهش اضافه میکنیم. 1 قاشق غذاخوری رب انار رقیق شده. 1 قاشق چایخوری نعنا خشک. 1 قاشق چایخوری سرخالی سماق. 1 تا 1.5 قاشق چایخوری نمک. با نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه. بعدم خوب همشون میزنیم تا کامل با هم دیگه قاطی بشن. حالا سوسی که درست کرده بودیم و میریزیم رو سالاد و خوب همش میزنیم تا کل سالادمون مزه بگیره. سالاد فتوش با نون پیتا که ترد و کریسپی شده باشه خورده میشه. واسه همین اول 1-2 تا دونه نون پیتا رو همونجور که تو ویدیو هم معلومه مثلثی برش میزنیم. بعدم نونای خورد شده رو میریزیم توی کاسه و 1-2 قاشق غذاخوری روغن زیتون هم میریزیم و هم میزنیم. آخر سرم نونا رو میریزیم تو مایتابه و میذاریم روی حرارت تا ترد بشن. وقتی نونامون به این مرحله رسیدن عالیه. و تمام. این شما و اینم سالاد فتوش لبنانی خوشمزه ما. حتما یه بار امتحانش کنین که خیلی خوشمزه است. نوش جونتون.